جایی میان پوچی و زیبایی. بعضی همیشه میگن زندگی زیباست، دنیا پوچ نیست، کافیست زیبا نگاه کنی. حرفی ساده، شیرین، مثل یک جمله آماده برای قاب‌های رنگی و لبخندهای بی‌درد و قصه‌های شبانه قبل از خواب کودکان. اما مگر می‌شود درد را ندید؟ مگر می‌شود زخم‌ها، خیانت‌ها، بی‌رحمی‌های زمونه، دست‌های خالی، شرم پدر از فقر و غیره رو با یه نگاه زیبا فراموش کرد؟ زندگی همیشه پر از سایه‌هایی است که زیبایی شعارهای قشنگ نمی‌تواند پنهانشان کند. آری، من نمیگم زندگی زیبا نیست. زندگی لحظه‌های زیبا هم دارد، مثل بوی نان تازه، صدای خنده کودک، نگاه مادر، آغوش پدر. اما زیبایی هایی که بر خاک بی‌عدالتی و قساوت کاشته شود، خودش هم کم کم پژمرده می شود. شاید زندگی نه سراسر پوچی است، نه سراسر زیبایی. شاید بهتر است بگوییم زندگی ترکیبی است از هر دو، گاهی زهر و گاهی نوشدارو. و شاید صداقت در این باشد که بپذیریم جهان همزمان میتواند هم آغوشی گرم باشد و هم زخمی عمیق. زیستن هنر زیبا رقصیدن میان این دوست، نه فریب خوردن از شعار همه چیز زیباست و نه غرق شدن در سیاهی همه چیز پوچ است.